تا حالا شده ساعت‌ها پات رو بذاری روی پدال گاز خستگی، زیر نور کمجان چرا خواب بشینی، فریم به فریم ویدیو رو با جون و دل ادیت کنی، براش چشم بدوزی به مانیتور و ساعت‌ها وقت بذاری تا یک تایتل خیره کننده ردیف کنی که تن سنگ آدم رو بلرزونه، جذاب‌ترین تامبونیل دنیا رو هم روش بچسبونی، ولی بعد از 24 ساعت که میای سر سری آمار، می‌بینی کلاً 10 تا بازیت خورده که تازه 5 تاشم خودت بودی با 5 تا اکانت فیک مختلف. داداشی باهاتم، راستشو بگو، حس خیلی گندی مگه نه؟ اون لحظه آدم دلش میخواد کل مانیتور رو شوت کنه وسط اتاق و با خودش فکر کنه الگوریتم یوتیوب کلاً باش چپ افتاده و چش دیدن پیشرفت این بدبخت رو نداره. ولی بذاری یک حقیقت خیلی تلخ در عین حال نجات بخش رو مثل آب پاکی بریزم روی دستت. مشکل اصلی اصلاً از این الگوریتم بیرحم و درپیت نیست. الگوریتم لعنتی فقط یک آینه است که گندکاری‌ها و رفتار مخاطب پرونی ما رو عیناً بازتاب میده. مشکل جای دیگه ایه. مشکل اینجاست که داری ناخواسته یک اشتباه مرگبار و تکراری رو انجام میدی که خودت هم ازش کاملا بیخبری و داری با دستای خودت کانالت رو میفرستی توی دره. توی این ویدیوی مفصل و پر از نکات ناب میخوام پرده رو بزنم کنار، دست بذارم روی دقیقاً همون نقطه‌ای که داره کانالت رو میسوزونه و مو به مو بهت بگم کجای مسیر داری فرمان رو اشتباه میچرخونی تا این روند مرده و پپسی خورده رو کامل برعکس کنی و کانالت منفجر بشه. پس گوشیت رو بذار روی سایلنت، پاهات رو دراز کن و تا ثانیه آخر چشمت رو به من بدوز، چون قرار فرمولی رو یاد بگیری که کل سرنوشتت رو توی یوتیوب زیر و رو کنه. بذار همین اول کار، خیلی خودمانی و بدون تعارف، یک راز مگو و پشمریزون رو بهت بگم که هیچ کدوم از این یوتیوبرهای مثلا خفن میلیونی جرئت ندارن بهت بگن. یوتیوب اصلا باغ وحش شخصی تو نیست که هر چی دم دستت اومد، هر فکر خیارشور و بیخودی که توی سرت چرخید رو بریزی جلوی مخاطب و انتظار داشته باشی همه به افتخارت کف بزنند و سابسکرایبت کنن. مخاطب امروزی یوتیوب، بی‌حوصله ترین، عصبی ترین و بی‌صبر ترین موجود روی کره زمینه، طرف حوصله نداره حرف مفت بشنوه. توی کسری از ثانیه، حتی سریعتر از یه چشم به هم زدن، تصمیم میگیرد روی ویدیوی تو کلیک کن یا ردش کن بره سراغ ویدیوی نفر بعدی. اولین و بزرگترین خطایی که 90% یوتیوبرهای تازه‌کار مرتکب میشن اینه که فکر میکنن دارن کانال شخصی یا دفتر خاطرات نوجوانیشون رو میچرخونن. میان ساعت‌ها درباره بدبختی‌های روزمرگی، افکار فلسفی خودشون، احوالات درونی یا چیزهایی حرف میزنن که فقط و فقط برای خود شخص خودشون جذابه و بس. در حالی که مخاطب سگ محل هم نمیکنه که تو امروز چه مرگت بوده یا حال و احوالت چطور بوده. مخاطب با یک هدف انتحاری اومده توی این پلتفرم. یا میخواد یک گره کور از مشکلات زندگی یا کارش باز بشه، یا میخواد یک فوت کوزه‌گری یاد بگیره، یا حداقل برای چند دقیقه پاره بشه، از خنده و سرگرم بشه. همین و بس. اینجا دقیقاً همون نقطه‌ایه که باید کل سیستم فکریت رو از بیخوبن شخمو بزنی، بریزی دور و از نو بسازی. درس اول اینه، داش من، کانال یوتیوب تو رسانه شخصی یا صفحه اینستاگرام خاله و داییت نیست، رسانه مخاطبت جیب اونه، درد اونه. تا وقتی که حتی یک دونه از ویدیوهات پاسخی دقیق، سریع و دندان شکن به نیاز، کنجکاوی پنهان یا درد عمیق مخاطب نباشه، هیچ فرقی نمیکنه چقدر براش وقت گذاشتی، چقدر گرافیکش خفن بوده یا چقدر به ادیت خفن خودت افتخار میکنی. حالا چطور این رو توی عمل بفهمیم؟ خیلی پاره وقت و ساده است. قبل از اینکه کلید ریکورد رو بزنی، از خودت بپرس وقتی مخاطب بدبخت روی ویدیوی من کلیک میکنه، قراره دقیقاً چه ارزش ملموسی رو ببره خونه و به چه دردی میخوره براش. اگه پاسخ اینه که خب بالاخره ویدیوی قشنگیه و من خیلی زحمت کشیدم، سخت در اشتباهی، رفیق جان، مخاطب حوصله تعریف و تمجید تو از خودت رو نداره. اون دنبال اینه که ببیند تو چه پیچ و موره‌ای رو از کار بسته و کور زندگیش باز میکنی تا بتونه نفس بکشه. حالا بیایم سراغ دومین اشتباه مرگباری که خیلی‌ها مثل پروانه دورش میچرخن و متاسفانه توش خاک میخورن. اشتباهی که اسمشو گذاشتیم تله شروع کلاسیک افتضاح. حتما دیدی و حتی خودت هم 100 بار انجام دادی که بعضیا ویدیو رو خیلی رسمی، اتو کشیده و گندگویی با این جملات شروع میکنن. سلام بچه‌ها، خیلی خوش اومدید به این ویدیو جدید. امروز می‌خوایم درباره فلان موضوع تخصصی و علمی صحبت کنیم. داداش من، مگه کلاس درس دانشگاهه؟ مگه پادگان نظامیه؟ همین یک جمله چند ثانیه‌ای برای کشتن کامل ریتم و نابود کردن ویدیو کافیه. مخاطب توی همون 3 ثانیه اول با شنیدن این کلمات کلیشه‌ای و تکراری که بوی نامیده، دستش میره روی دکمه بستن ویدیو و فرار میکنه میره. مغز انسان به طور بیولوژیکی دنبال هیجان، چالش و ترمز بریدنه، نه معلم ادبیات یا گوینده اخبار صدا و سیما که بیاد تز بده. پس فرمول نجات بخش چیه؟ فرمول اینه که از ثانیه 0 مثل یک نارنجک صوتی، یک شوک روانی تمام عیار به مغز مخاطب وارد کنی.
باید یک سوال عجیب و پشمریزون بپرسی، یک تضاد فکری شدید رو بذاری وسط، یا یک حقیقت پنهان رو کنی تا مغزش فریز بشه. مثلا به جای اینکه با لحن خسته کننده و خواب‌آلود بگی امروز می‌خوایم درباره الگوریتم حرف بزنیم، مستقیما بهش بگو چرا ویدیوهای قبلیت با وجود ادیت خفن و ساعت‌ها کله پا شدن پای میتینگ کلاً 8 تا بازدید خورده. دلیلش اینه که داری خودت با دستای خودت کانالت رو خفه می‌کنی و اصلا نمی‌فهمی کجای کاری. اینطوری مغز مخاطب قفل می‌کنه روی ویدیو، دستش روی دکمه بستن یخ میزنه و ناخودآگاه مجبوره تا ته خط بیاد جلو تا جواب این معما رو پیدا کنه. این دقیقاً همون تکنیک طلایی و کثیفیه که یوتیوبرهای بزرگ دنیا ازش برای میلیونی کردن بازدیدهاشون استفاده میکنن و تو داری ازش غافل میشی. اما بذار یک لایه عمیق‌تر بریم پایین‌تر و یک حقیقت روانشناسی خفن رو بهت بگم که شاید تا حالا به ذهنت هم خطور نکرده باشه. خیلی از ما آدم‌ها فکر می‌کنیم راز اصلی موفقیت در یوتیوب داشتن تجهیزات نجومی، دوربین 4K حرفه‌ای، نورپردازی‌های رنگارنگ استودیویی و میکروفون‌های گرون قیمته که کلی پولش میشه. ولی واقعیت ماجرا کاملاً برعکس این حرفاست. تا حالا دیدی ویدیویی که با یک گوشی داغون توی جیب و با صدای محیط و نویز خیابون ضبط شده میلیونی بازدید بخوره، ولی ویدیوی فلان استودیوی مجهز فلان شخص کلاً صدتاً بازدید خورده باشه؟ راز این پدیده کجاست؟ راز در اصالت، صمیمیت و کیفیت درون محتواست، نه ظاهر فریبنده قضیه‌اش. وقتی یاد بگیری چطور مثل یک دوست صمیمی، بی تکلف، بی ادعا و خودمانی با مخاطب صحبت کنی، گارد دفاعی اون رو میآوری پایین. آدم‌ها به کسی که لحن رباتی، خشک و معلم‌گونه داره ذره‌ای اعتماد نمی‌کنن، ولی حرف دوست صمیمیشون رو توی هر شرایطی با جان و دل گوش میدهن. حالا بیا این مفهوم انتزاعی رو تبدیل کنیم به یک تمرین فوق‌العاده عملی و سرعتی برای همین ویدیوی بعدی که می‌خوای برای کانالت ضبط کنی. از همین امشب این تغییرات ساختاری رو اعمال کن. اول اینکه مقدمه کسل کننده، تشکر و تبریک‌های مسخره و تعارفات مرسوم رو در ابتدای ویدیو بریز دور. اینها رو بذار برای انتهای ویدیو که مخاطب دلبسته شده. مستقیما برو سر اصل مطلب و بگو امشب قراره چه مشکل اساسی و ریشه‌ای از مخاطب رو شخم بزنی و حل کنی. دوم، لحن صدات رو از حالت رسمی، خشک و کتابی به یک گفتگوی دو نفره صمیمانه توی یک قهوه‌خانه یا کافه دنج تغییر بده. طوری حرف بزن که انگار داری با رفیق صمیمی توی ماشین وسط ترافیک اتوبان صحبت می‌کنی. کلمات پیچیده، اصطلاحات سنگین دانشگاهی و قلمبه سلمبه رو بذار توی قفسه خاک بخورن. سادگی مطلق، کلید اصلی نفوذ به قلب و مغز مخاطبه. اشتباه سومی که خیلی از تولید کنندگان محتوا رو بعد از 2 ماه خسته و ناامید میکنه، بی‌توجهی مطلق به هنر خارق‌العاده قصه گفتن یا همون استوری تلینگ کوچه خیابونی است. خیلی از افراد فکر میکنن کار آموزشی یعنی ارائه خشک، بیروح و روخانی آمار و ارقام، قوانین و نکات علمی. مثل اینه که یک لیست بلند بالا و ملال‌آور از بایدهای یوتیوب رو بعدی دست مخاطب و انتظار داشته باشی همه رو حفظ کنه و پیاده سازی کنه. مغز انسان اصلا با لیست‌های خشک ارتباط برقرار نمی‌کنه. مغز انسان با داستان زنده میشه، نفس میکشه و یاد میگیره. وقتی داری درباره افت شدید بازدید یا ریزش سابسکرایبر صحبت می‌کنی، به جای اینکه بگی فلان شاخص آنالیتیکس افت کرد، داستان واقعی یک کانال داغون رو روایت کن که تا مرز ناامیدی و پاک کردن کل کانال رفت، اما با یک تغییر زاویه دید کوچیک کانالش منفجر شد. اینجاست که حس عمیق همزادپنداری شکل میکنه و مخاطب با تمام وجود پای ویدیو میشینه و حس میکنه داستان تو، داستان خود اونه. پس درس بسیار بزرگ این بخش اینه: اطلاعات خشک و آمار خسته کننده رو به داستانهای زنده، پرکشش و درام تبدیل کن. هر نکته آموزشی و تکنیکی که توی ویدیوت میدی باید یک مابعد تفاوت عینی، ملموس و واقعی توی زندگی یا کانال مخاطب داشته باشه. بهش بگو فلانی دقیقاً همین اشتباه رو کرد و کل زحماتش رفت زیر تریلی، اما تو این اشتباه رو نکن تا به جاش رشد کنی. این یعنی پیوند زدن آموزش با هیجان، درام و روانشناسی عمیق انسانی. وقتی مخاطب ببیند داستان تو داستان مشکلات خودش است، دیگه هیچ وقت ویدیو رو نصف رها نمی‌کنه و تا آخرین ثانیه چشم از صفحه بر نمی‌داره. حالا بیایم یک توقف بسیار کوتاه بکنیم و یک ترفند روانشناسی فوق‌العاده خفن رو بهت بگم که کمتر کسی بهش توجه میکنه.
وسط ویدیو، یعنی دقیقاً همون نقطه بحرانی که مخاطب کم کم داره خسته میشه، حواسش پرت میشه و ممکن انگشتش بره روی دکمه بستن ویدیو، باید یک ریست ریتم قدرتمند انجام بدی. چطور؟ با یک حقیقت غیرمنتظره، یک اعتراف شخصی تکان دهنده یا یک تغییر ناگهانی زاویه نگاه. مثلا یک دفعه لحنت رو عوض کن و جدی بگو. شاید پیش خودت فکر کنی این دیگه آخر خط و راهی نداره. ولی بذار یک رازی رو بهت بگم که کل باورت رو درباره الگوریتم یوتیوب شخم میزنه و از بین میبره. این جملات دقیقاً مثل یک شوک الکتریکی مغز مخاطب رو بیدار میکنه، خواب رو از سرش میپرونه و انرژی و کنجکاوی جدیدی بهش میده تا ثانیه آخر باهات همراه بمونه. بیا این مسیر طولانی رو با هم دیگه جمع‌بندی کنیم و ببینیم قرار شد از همین فردا چه تغییرات بنیادی توی کارمون ایجاد کنیم. یوتیوب جای آزمون و خطای کورکورانه، شانسکی و بی هدف نیست. یوتیوب میدان جنگ واقعی، هوش هیجانی، استراتژی و روانشناسی مخاطبه. تا زمانی که یاد نگیری چطور با سادگی، صمیمیت بی‌نظیر، قدرت داستانگویی و درک عمیق نیاز واقعی آدم‌ها باشون ارتباط برقرار کنی، هیچ دوربین گرون قیمت و ادیت خفنی کمکت نمی‌کنه که دیده بشی. از همین امروز ویدیوهات رو با یک سوال چالش برانگیز و شوکه کننده شروع کن. مثل یک دوست صمیمی قدیمی گپ بزن، اطلاعات خشک رو به داستان‌های پر از هیجان تبدیل کن و در هر ثانیه دلیل محکمی به مخاطب بده که چرا باید تا آخر ویدیو باهات بمونه. حالا که این رازها و تکنیک‌های پشت پرده رو یاد گرفتی، وقتشه که از جاش بلند بشی و دست به کار بشی. ویدیوی بعدیت رو با همین فرمول دقیق بساز و تماشا کن چطور نظرات، واچ تایم و بازخوردهای مخاطب‌ها تغییر میکنه. اگر این ویدیو تونست نگاهت رو به مقوله تولید محتوا از این رو به اون رو کنه، حتما نظرت رو برام کامنت کن، سابسکرایب یادت نره و این مسیر رو جدی‌تر و مصمم‌تر از قبل ادامه بده. منتظر خوندن خبر موفقیت توی کامنت ها هستم.